چه خبر یار؟ شنیدم که گرفتار شدی، دل سپردی و برای دگری یار شدی. بعد دل کندنت از من دلت آرام گرفت، خوب شد زندگیت یا که بدهکار شدی؟ تو خودت خواستی از قصه من پر بکشی، پس نگو کار خدا بوده و ناچار شدی. من که در حد پرستش به تو دلبسته شدم. من چه کردم که تو این گونه جفاکار شدی؟ پشت کردی به من ای ناز غزال غزلم، شیر را پس زدی و طعمه کفتار شدی. مرگ دل نقطه آغاز فروپاشی هاست. حیف و صد حیف که تو دیر خبر داشتی.